هاشیه نیوزی های عزیز، سلام. به یه برنامه دیگه از این کانال خوش اومدید. شما بیننده نظامی ترین کانال فارسی زبان یوتیوب هستید و توی این کانال با هم ریزترین و جدیدترین و دقیقترین و جذابترین های تجهیزات قدرتمند نظامی ایران و جهان رو نشر میکنیم. و اگه تا حالا عضو دائمی کانال میلیتاریست های یوتیوب نشدید، سریعا دکمه سابسکرایب رو بزنید تا همیشه همراه ما باشید. خب بریم سراغ اصل مطلب امروز که رابطه موشک ایران و ونزوئلا هستش و ظاهراً آغوش‌های حاشیه‌ساز آقای احمدی نژاد که به روی مادر رئیس جمهور قبلی این کشور باز شده بود واسه ایران منفعت‌های زیادی داشته و ما الکی آقای احمدی نژاد رو محکوم کردیم. با ما همراه باشید تا درباره اولین مشتری تسلیحات نظامی ایران و اولین معامله تسلیحاتی ایران و حاشیه‌های سنگین این معامله بیشتر ببینیم. مثل همیشه این ویدیو رو با لایک‌ها و کامنت‌های خوبتون همراهی کنید. به قول اونا بریم بیاییم. کشور ونزوئلا یکی از کشورهای آمریکای جنوبی هستش که مثل ایران تحت تحریم‌های سنگین آمریکا هستش و با غول تورم و کمبود سوخت و غذا و دارو دست و پنجه نرم می‌کنه که هم این تحریم‌ها و هم مشکل اصلی این کشور با اسرائیل شده وجه اشتراک و دوستی ایران و ونزوئلا. شاید بپرسید که مشکل این کشور با اسرائیل دیگه چیه؟ گفته شده بود که توی یک کودتا توی ونزوئلا برای برکنار کردن مادورو رد پای فضولی‌های اسرائیل هم دیده شده بود. حالا این کشور بعد نقض تحریم‌ها توسط ایران و دریافت کمک‌های نفتی و سوختی ایران و بعد از اون کمک‌های غذایی و داروی ایران که باعث شده پای ایران به آمریکای جنوبی باز بشه، خریدار و خواهان موشک‌های دوربرد و کوتاه‌برد و میان‌برد ایرانی شده. شاید بگید خب با این اقتصادش چطور می‌خواد هزینه این موشک‌ها رو بده؟ خب این یه خبر خوب برای ما ایرانی‌ها می‌تونه باشه که این کشور می‌خواد با شمش‌های طلا این هزینه رو پرداخت بکنه. شاید این مسئله بتونه به کم شدن قیمت دلار و طلا توی ایران هم کمک کنه که ما به اونش خیلی کار نداریم. از طرف ایران و ونزوئلا دو تا از غول‌های نفتی جهان هستن، اما نقصی که توی ونزوئلا وجود داره و این میتونه یه دلیل بزرگ برای حضور محکم ایران توی آمریکای جنوبی باشه، ناتوانی ونزوئلا توی استخراج این نفت‌ها هستش. و خوبه بدونید که ایران ادعای کمک به ونزوئلا توی استخراج این نفت‌ها رو هم کرده، اما اولین نخی که ونزوئلایی‌ها برای خرید موشک‌های ایرانی دادن کی بود؟ رئیس جمهور این کشور یه روز بعد از اون که رئیس جمهور کلمبیا گفت که ونزوئلا میخواد با خرید موشک از ایران اون رو در اختیار شورشیای کلمبیا قرار بده، توی نشست کابینه ونزوئلایی گفت همچین ایده‌ای به ذهن او خطور نکرده بود. بعدش روشو کرد به طرف ولادیمیر پادرینو وزیر دفاع و با لحن شوخ گفت این طرح رو مخفی نگه دار. آقای مادورو به وزیر دفاع ونزوئلا گفت چه ایده خوبی، با ایران مذاکره کن ببین چه موشکایی دارن. اما یکی از جالب‌ترین گفته‌ها درباره این انتقال موشک و تجهیزات به ونزوئلا این بود که انگار ایران می‌خواد با ارسال تجهیزات خودش به این کشور پایگاه نظامی خودش رو توی جنوب ایالات متحده احداث کنه و از این فرصت استفاده کنه. برخی خبرگزاری‌ها گفته بودن ارسال مواد غذایی یا دارویی به این کشور و احداث فروشگاه توی ونزوئلا به نحوی راهی برای پولشوی ایران هستش تا بتونه مخارج نظامی خودش رو توی این کشور تامین بکنه. نشریه آمریکایی نشنال اینترست توی یه گزارش با عنوان آیا موشک‌های ایران به زودی به ونزوئلا میرسن و به قلم جاش چانگ نوشت ابراز تمایل اخیر نیکولاس مادورو همسایه این کشور رو نگران کرده و سوال‌های پیرامون این خرید احتمالی مطرح شده. از یه طرف یه سری دلیل محتمل وجود داره تا باور کنیم که این معامله احتمالاً صورت نمیگیره. همکاری نظامی ایران و ونزوئلا به این اندازه نیستش که ادعا میشه. ایران توی سال 2018 ادعا کرده بود که یه ناو نظامی با قابلیت پنهانکاری در قالب یه بخش از مأموریت‌های آبی دریایی به ونزوئلا اعزام می‌کنه، اما این استقرار هرگز عملی نشد. راهبرد فشار حد اکثری ایالات متحده علیه دو کشور از طرفی میتونه از ارسال موشک‌های ایران به نیمکره غربی جلوگیری کنه، از طرف دیگه غیر منطقی هستش که ایران یه اقدام واسه ارسال موشک‌های خودش به ونزوئلا نکنه و کاملاً تلاش در این راستا رو کنار بذاره. انتقال اخیر محموله نفتی ایران به ونزوئلا، انتقال طلا از طرف ونزوئلا به ایران از طریق ایلاین‌های ایرانی، تعهد بالای جمهوری اسلامی را علارغم تحریم‌های ایالات متحده و فاصله جغرافیایی نسبت به متحد خودش نشون داد. پایان تحریم‌های تسلیحاتی سازمان ملل علیه ایران توی ماه اکتبر میتونه مانع اصلی برنامه‌های ایران واسه ارسال موشک به ونزوئلا را از بین ببره، در حالی که ایالات متحده اخیراً تحریم سازمان ملل علیه ایران را مجدداً اعمال کرده و در تلاش تا
تحریم‌های تسلیحاتی رو تمدید کنه. اما فقدان حمایت گسترده بین المللی واسه این اقدام آمریکا احتمالاً تهران رو به پیشروی تشویق می‌کنه و به محض اینکه تحریم تسلیحاتی توی موعد مقرر منقضی بشه، اقدام به فروش می‌کنه. ایران وسوسه میشه که از این فرصت و با موشک‌هاش واسه تحت فشار قرار دادن ایالات متحده بهره برداری کنه و اونچه محاصره راهبردی توسط واشنگتن و متحداش توی منطقه خلیج فارس معنا میشه رو تلافی میکنه. بدون توجه به اینکه آیا ونزوئلا و ایران معامله میکنند یا نه، درک دلایل استقرار سامانه‌های موشکی ایران توی نیمکره غربی میتونه مفید باشه. با وجود اینکه دلایلی واسه نگرانی پیرامون گسترش تسلیحات و تنش بین این دو موجود هستش، دلیل بزرگتری توی قالب استراتژی جهانی سیاست دفاعی آمریکا واسه نگرانی وجود داره. نگرانی اول اینه که استقرار این موشک‌ها توی خاک ونزوئلا زنگ خطر رو به صدا در میاره و تنش بین این کشور و همسایه‌هاش رو که در حال حاضر توی پایین‌ترین سطح روابط به سر می‌برن افزایش میده. ارتش ونزوئلا یه مدت قبل چندمین رزمایش نظامیش رو در طول خط مرزی خودش با کشور کولومبیا برگزار کرد که توی اون دفاع در مقابل تهاجم خارجی رو شبیه‌سازی کردن. همچنین مانورهایی از طرف ونزوئلا موجب شده که نیروهای کولومبیا توی وضعیت آماده باش قرار بگیرن. این رزمایش‌ها این اتهام زنی های مکرر مادورو مبنی بر اینکه همسایه هایی مثل کولومبیا به طور فعال در صدد سرنگونی نظام بولیواری توی ونزوئلا هستند صورت پذیرفت. موشک های ایرانی میتونه مادورو رو جسور کنه و با اطمینان کامل از امنیتی که این دارایی واسه حفظ نظامی کاراکاس می آورد، رزمایش های بیشتری رو به صحنه بیاره. این حرکت میتونه منجر به افزایش رقابت و اختلاف نظامی و دیپلماتیک بشه. نگرانی دوم با پذیرش موشک های ایرانی توسط ونزوئلا، این کشور از تکنسین ها، مهندس ها و پرسنل نظامی ایران دعوت میکنن تا به این کشور بیان و این تسلیحات رو توی خاک ونزوئلا مستقر کنن. این پرسنل نظامی میتونن سنگ بنای حضور نظامی ایران توی نیمکره غربی رو پایه‌گذاری کنن و جمهوری اسلامی رو قادر به جمع‌آوری اطلاعات و رصد فعالیت‌های ایالات متحده آمریکا توی منطقه خواهد کرد. تأسیس موفقیت‌آمیز پایگاه موشکی ایران توی خاک ونزوئلا میتونه دو کشور رو واسه پیگیری مراودات تسلیحاتی دیگه جسور و اعتماد به نفسشون رو واسه مقابله با تحریم‌های ایالات متحده تقویت کنه. نگرانی سوم همین که ونزوئلا به عنوان یک کشور بی‌ثبات دارای ذخایر بزرگی از تسلیحات و همگروه‌های پارتیزانی و جنایی بین‌المللی هستش، در صورتی که انبارهای سلاح به دست گروه‌های مسلحی مثل ارتش آزادی بخش ملی سقوط کنه، ونزوئلا تبدیل به مرکز پخش و توزیع تسلیحات ساخت روسیه بین گروه‌های مسلح نزدیک به حکومت میشه. این الگوی همکاری نشون میده که گروه‌های شبه نظامی میتونن با نقل و انتقال از طرف دولت کاراکاس به صورت عمدی و یا با سهل‌انگاری حکومت به این موشک‌ها دست پیدا کنن. غیر قابل پیش بینی بودن گروه‌های شبه نظامی مسلح نشون میده که اونها میتونن این تسلیحات رو به سایر مشتریای زینف بفروشن و کابوسی واسه ایالات متحده و متحداش مثل کولومبیا به وجود بیارن. جاش چانگ در انتهای مقاله خودش توی نشنال اینترست نوشت این نکته حائز اهمیته که ایران یا ونزوئلا معامله ای انجام بدن یا ندن. تأمل صرف درباره این موضوع ممکنه توجه ایالات متحده رو از بقیه موضوعات مهم منحرف کنه. اگه تهران سامانه موشکی به ونزوئلا بفرسته، باعث میشه ستاد فرماندهی کل نیروهای ارتش آمریکا توی منطقه جنوب قاره، درخواست منابع نظامی مثل سکوهای پرنده بدون سرنشین، سامانه‌های رهگیری موشک و ناوشکن کنه که این سرفرماندهی در حالت عادی احتیاجی به اون نداره. درست توی زمانی که ایالات متحده درگیر رقابت استراتژیک با روسیه و چین توی نقاط دیگه جهان هستش، این درخواست از طرف ستاد فرماندهی ارتش آمریکا توی جنوب میتونه حواس ایالات متحده را از بقیه نقاط که نیاز به همچین تجهیزاتی دارن گمراه کنه. مضاف بر این، واشنگتن باید انرژی و توان دیپلماتیک بیشتری خرج شرکای خودش توی آمریکای لاتین در برابر تهدیدات احتمالی کنه. واشنگتن واسه انجام تعهدات نظامی خودش توی کشورهای مختلف جهان تحت فشار شدیدی قرار داره. فروش موشک‌های ایرانی به ونزوئلا موردی ناخواسته رو به فهرست در حال رشد نگرانی‌های نظامی دفاعی آمریکا اضافه می‌کنه. از یه طرف آمریکا روز دوشنبه 5 آبان هشدار داد که محموله احتمالی موشک‌های دوربرد ارسالی ایران واسه دولت مادورو توی ونزوئلا رو منهدم می‌کنه. الیوت آبرامز نماینده ایالات متحده توی امور ایران و ونزوئلا در گفتگو با شبکه تلویزیونی فاکس نیوز گفت ارسال موشک‌های دوربرد ایران به ونزوئلا از نظر ایالات متحده قابل قبول نیست و نه اون رو تحمل می‌کنیم و
دادن اجازه این کار رو میدیم. او اضافه کرد ما واسه متوقف کردن ارسال محموله موشک‌های دوربرد دست به هر اقدامی میزنیم و اگه این موشک‌ها وارد خاک ونزوئلا بشن توی همونجا اونها رو منهدم می‌کنیم. فاکس نیوز میگه مقام‌های آمریکایی هیچ جزئیاتی درباره قریب الوقوع بودن ارسال همچین محموله‌ای رو ندادن. اونها فقط اشاره کردن که ایران و ونزوئلا احتمالاً توافق‌های تسلیحاتی با بقیه منعقد کنند. بدین ترتیب این برنامه از حاشیه نیوز هم به پایان خودش رسید. لطفاً اگه از این برنامه لذت بردید اون رو لایک کنید و کامنت های خوبتون رو هم زیرش بنویسید و اون رو برای دوستانتون به اشتراک بگذارید. تا برنامه بعدی از این کانال خدا نگهدار.